این کیکمون تقریبا دور بر 6-7 ساعت داخل فریزر استراحت کرده. گاناشمون هم آماده است. 1 ساعتی من گاناشو دیگه روی سطح میز استراحت دادم که یه مقدار خودشو بگیره، بعد کارو پیش ببریم. در هر صورت کیک آماده است، گاناش آماده است. شروع میکنیم به گاناش کشی کردن و اول از همه باید بدنه رو تراش بدیم، یه آستر گاناش بکشیم، بعد یک لایه گاناش ضخیم‌تر روش میاد و لایه سوم گاناش هم میریم برای لکه گیری. مرکز کیکم به این حالت که میبینید یه دونه پایه قرار داده بودم، لایه ذره اضافه بود که اونو برش میزنم. خب چاقو میاد جلوی کیک، زاویه دستم رو توجه داشته باشین، نحوه قرارگیریمو توجه داشته باشین. یکی از دستم رو به بالا، رو به بدنه، نه به این حالت نه به این حالت، مماس با بدنه کیک. فقط حرکت میدم، چاقو رو خودش اضافه‌ای باشه تراش میده. من دیگه فشاری نمیارم که حتما باید قسمت رو به این حالت بگیرم تراش بده، نه، لمس میکنیم خودش اضافه‌ای وجود داشته باشه تراش میده. فقط زاویه دست رو باید شما 90 درجه کنترل بکنین. کار شما اینه که زاویه دست رو کنترل کنین. بدنه صاف و یک دست. حالا میتونید اگر خواستین کیک رو برگردونین از اون سمت هم یک بار برش بزنین که من نیازی نمیبینم. بعضی از قسمت ها رو مثل زیر کار که چاقو نگرفته، ببینین از اینجا میام به این حالت برش میزنم. من اصلا فشار نمیارم به عمق کیک که از ته برش بزنم. خود چاقو اضافه رو برمی‌داره، فقط من صاف حرکت میکنم. سطح روی کیکمونم اگر دیدیم که یک مقدار حالا گوشت داره، کج، سعی میکنیم که اینم به این حالت برداریم تا صاف و یک دست بشه. این موارد رو من زیاد دیگه توضیح نمیدم به خاطر اینکه قسمت‌های خامه کشی قبلا گفتم که چطور سطح روی کیک رو صاف میکنیم و بعد میایم خامه کشی، آستر کشی اینها رو انجام میدیم. همینجا همون کارها رو تکرار میکنیم. حالا اگر پلکسی باشه یکی بالا یکی پایین قرار میگیره. به عنوان مثال اینها پلکسی هستن و حالا شیشه‌ای داره، به این حالت مات داره، در هر صورت پلکسی هستن. پلکسی یکی بالا یکی پایین قرار میگیره و ما بینشو ما با گاناش پر میکنیم. قطر الان کیکم 18 هستش. من میام دیگه اندازه دقیق میزنم. اگر 18 بود قطر کیکم، یه دونه پلکسی 19 استفاده میکنم که از هر سمت نیم سانت بیرون بزنه و اون نیم سانت رو پر کنم. الان این پلکسی هم خیلی بزرگه. گاناشمون نرمه. شروع میکنیم به گاناش کشی کردن. یک لایه آستر ابتدا روی بدنه میاد. اینجا سطح کیکتون اگر فریز نشده باشه، شل باشه، اذیت میشین. اگر گاناشتون زیاد سفت باشه اذیت میشین. یک گاناش نرم و سطح روی کیکتون هم باید سفت باشه، یعنی از فریزر خارج شده باشه، سفت باشه. شما بتونین به راحتی آستر رو روی کار بکشین. مثل خامه، ببینین حرکت چاقو مثل خامه هستش، هیچ تفاوتی نداره اینجا. خب یک لایه آستر نازک روی کار کشیدم. یک کارتک رو به صورت نرم میگیرم، یک مقدار سطح کار رو صاف کنه. فشار نمیارم، اگر فشار بیارم احتمالاً بدنه رو بکنه. خیلی نرم به این حالت. فقط میخوام یک مقدار سطح کیک صافتر باشه برای لایه دوم. خب در همین حد کافیه. خب اینجا کیکو
یا با گردون انتقال میدین داخل یخچال یا فریزر بهتره 5 دقیقه 10 دقیقه داخل فریزر بمونه، سطح روی کانش صفر بشه، لایه دوم رو روش اجرا بکنید. اگر فریزرتون جا نمیگیره حتما قبل گانش کشی زیر کیک بشقاب بذارین تا با بشقاب بتونین راحت منتقل بکنین داخل فریزر. خب کیکمو از داخل فریزر در آوردم، تقریبا 10 دقیقه 15 دقیقه داخل فریزر بود. حالا یه ذره من تایمم طولانی تر شد، همون 5 6 دقیقه هم بمونه، یک لایه اول صفر بشه کافیه. میریم برای لایه دوم که لایه خیلی مهمتری هستش. فقط یه نکته خیلی مهم، ببینیم بافت گاناشو. گاناش باید همچین حالت نرم و خمیری داشته باشه تا بتونید گاناش کشی مناسبی رو انجام بدین. گاناشتون سفت باشه یا زیاد شل باشه نتیجه نمیگیریم. برای رسیدن به همچین گاناشی باید حرارت رو کنترل بکنید. چطور؟ اگه گاناش زیاد سفت بود شما میتونید کم کم یه کوچولو داخل مایکروفون مثلا 10 ثانیه حرارت بدین، یه همی بزنین و ببینین آیا به این بافت میرسه یا نه. یا روی بخار آب گذاشتین خیلی خیلی کم هم بزنین ببینین به این بافت میرسه یا نه. خب دوباره میرم ادامه گاناش کشی، لایه دوم و لایه‌ای که خیلی مهم هستش. ابتدا روی سطح کیکم رو به این حالت صاف میکنم مثل روش خامه کشی و بعد میرم سراغ بدن کیک. یک مقدار که از گاناشو برمیدارم، ببینید سعی میکنم این یک مقدار گاناشو به صورت منظم و ردیفی رو به جلو حرکت بدم، پوشش کامل به وجود بیارم و ردیف به ردیف پایین برم. در این حالت گاناش کشی ما گاناش خیلی کمی رو استفاده میکنیم به نسبت روش پلکسی و 99% قنادا از این روش استفاده میکنن. خب ببینید اینجا سطح روی کیکم یک مقدار سرما داشت، گاناشم هم حالت خمیری بود. وقتی کاوی کردم دیگه خودشو اینجا داره سفت میکنه، تقریبا منسجم شده. یه چیزی ببینین وقتی این گاناش کشی رو انجام دیدین سطح روی کارم تقریبا خوب هستش، سفت هستش، خیلی آروم یه بار چاقو رو از پایین رو به بالا بکشین. این باعث میشه که ناصافی های روی سطح اون چاله چوله ها تا حدودی گرفته بشه و بعد شروع میکنیم به صاف کردن. میام کارتکو به صورت 90 درجه شروع میکنم به صاف کردن اطراف کیکم. ببینید چرا من اینجا اومدم بشقاب نذاشتم زیر کار و خود کیکو گذاشتم روی گردون، چون اینجا یک چسبندگی خیلی خوبی به وجود اومده و من خیلی راحت میتونم کارتکو به این حالت بگیرم و یه ذره هم حتی بهش فشار بیارم. ولی بشقاب بودن جابجا میشه، مگر اینکه حالا زیرش یه توری پلاستیکی چیزی بندازین که چسبندگی داشته باشه.
خب ببینید ما اینجا اومدیم 2 لایه گاناش زدیم. الان کیکمون بره داخل فریزر خیلی خوبه براش، یه 10 دقیقه اونجا بمونه و لایه سوم که لکه گیری میشه اونو انجام بدیم خوبه. ولی بافت کیکم و بدنه کیکم رو میبینم که خوبه، سفته، به همین خاطر دیگه داخل فریزر نمیذارم. لایه سوم رو روی بدنه میرم انجام بدم، اون نقص هایی که داشت رو میخوام برطرف بکنم. تو لایه سوم سعی کنین که گاناشتون حتی یه خوردم نرمتر باشه، خیلی راحت تر میتونین کاوه رو انجام بدین. لایه نازکه، لایه سوم یه لایه نازکه، زخم ترین لایه‌مون لایه دومه. میرم مجدد کارتک رو میگیرم و سطح روی کار رو صاف میکنم. الان گاناش کشیمون اوکی هستش، بدن صافه و مناسب اینه که ما بخوایم فوندانت رو روش بکشیم. لبه بالا رو هم با تیغ برمیداریم، فعلا با لبه بالا کاری ندارم. یه قلق اینجا که حالا خیلی استفاده میشه، یه چند تا قلق هست. یکی از اون قلق‌هاش اینه که آب داغ کنار دستتون باشه، چاقو رو یا کارتک رو به آب داغ بزنین، روی بدنه بگیرین که روی سطح بدنه رو خیلی خیلی صاف بکنه. این یه روش استفاده میکنن. روش های دیگه هم وجود داره. یه روش دیگه هم که هستش استفاده از فندکه، یه کوچولو روی سطح کار فندک میگیرن، یه ذره شکلات دیگه نرمتر میشه، سریع روش یه کارتکی نرم میگیرن که بدنا رو خیلی خیلی دیگه صاف میکنه. بذارین این روش فندک رو با هم دیگه ببینیم. ببینیم فندک رو خیلی کم روی کار میگیرم، روی بدنه میگیرم، یک دوره کامل. و سریع یک کارتک رو به این صورت روی کار میگیره. ببینین گرفتن فندک باعث میشه که شما خیلی راحت تر بتونین کارتک رو حرکت بدین، سطح روی کارم نرم هستش و بدن رو خیلی صاف میکنه براتون. یک بار دیگه من بهتون نشون میدم، کار رو تکرار میکنیم. تمومه. اگر میخواین که سطح بالاشو خیلی راحت بردارین، میتونین یه 5 دقیقه 10 دقیقه بذارید مجدد داخل فریزر، این قسمت سفت بشه. بعد از اینکه سفت شد خیلی راحت با تیغ موکت بر میتونین برش بزنیم. دوباره استراحت رو دادم. حالا میرسیم روی این قسمت بالا، این لبه رو جدا کنیم. نیاز داریم یه دونه تیغ موکت بر، خیلی راحت. ببینین فقط این لبه رو برش میزنم، چون گاناشمون هم سفت شده داخل فریزر، خیلی راحت برش میخوره. اینم از برش لبه و یک لبه شارپ داریم. حالا اینجا میتونیم یه ذره روش کار بکنیم، بهترم بشه. نیازی نیستا، ولی باز اگر خواستین میتونین یه ذره با تیغ لبه رو به این حالت صافتر بکنین.
خود بدنه رو هم خواستین میتونین اینجا یه تیغ روش بگیرین. تیغ خیلی بهتر میتونه کارو براتون صافتر بکنه خیلی جاها. خود تیغو برمیدارم به این حالت، خیلی آروم روی بدنه میکشم. زیر کار ببینین دوباره این قسمت هم یه تیغ میگیریم که از کف گردون خودشو جدا بکنه. خب اینم از گاناش کشیمون. گاناش کشی خیلی راحته، مخصوصا بدون پلکسی. شاید به این فکر باشین و خیلی ها در شروع کاری که میخوان با گاناش با فوندانت کار بکنن میگن سخته، دردسر داره، ولی یه چند وقت که انجام میدن اگر فکر کنین به مابقی افراد میبینین که الان مخصوصا کسب و کارهای خونگی خانم ها 80% نمونه کارهاشون روی فوندانت هستش، روی گاناش هستش. چرا؟ چون دیگه قلقش رو یاد گرفتن و کار براشون خیلی راحت تر شده به نسبت خامه. دردسر کمتری داره، ایرادات کمتری براشون به وجود میاد. الان اینجا این گاناش کشی که انجام دادیم، خب شما اگر 70% اینم انجام بدین اوکی هستش. روی بدنه یه خط و خش خیلی ریزی باشه روی فوندانت دیده نمیشه مگر اینکه چاله چوله باشه. نه، هدف از گاناش کشی اینه که سطح صافی داشته باشیم. یک، دوم این که یک کیک با استقامت بالایی داشته باشیم. الان این کیک رو من یه 10 دقیقه 20 دقیقه میذارم داخل یخچال بمونه که فوندانتشو پهن کنم و فوندانت بندازم. شما قسمت بعدی میبینین اونو. ولی موقعی که حالا گذاشتم داخل یخچالی 10 دقیقه مون دیگه راحت میتونم حتی با دست بردارم جابجا کنم این کیکمو، چون استقامت خیلی خوبی داره. خوشمزه هم هستش. شاید به این فکر باشین که گاناش خوشمزه، نه، این رویه‌ای که هست یک رویه شکلاتیه. درست الان سفته ولی یه رویه شکلاتیه که با خامه ترکیب شده و یک مزه فوق‌العاده عالی داره. گاناش یک مزه فوق‌العاده عالی داره و خود کیک هم خیلی خیلی خوشمزه میشه. حالا اون ضعف لایه فوندانت هم برطرف میکنین که یک مقدار حالا ممکنه که طعم خاصی نداشته باشه. گاناش کشی مزیت بعدی که داره، لایه‌ای که برای فوندانت روش در نظر میگیریم میتونه خیلی نازک‌تر باشه، مصرف فوندانتمون خیلی پایین‌تر بیاد. چرا؟ چون سطح روی کیکمون صاف هستش. هر چقدر صافتر باشه میتونیم ما فوندانت نازکتری روش بندازیم تا به خوبی هم کاور بشه، چون سطح بدنمون صاف هستش و کلی مزیت دیگه. و بهتون پیشنهاد میکنم خودتون رو وابسته به پلکسی نکنین. بدون پلکسی گاناش کشی رو انجام بدید. گاناش کشی در این سبک از کیک ها که یک کیک مثلا استوانی هستش یا یه دونه کیک ساده هستش خیلی سخت‌تر از کیک های فیگوریه. کیک های فیگوری خیلی راحت تر گاناش کشی میشن. یه چند تا قلقه هم داره که ما دوره کیک های مثلا سه‌بعدی آموزش دادیم. یه چند تا قلقه هم داره که خیلی راحت میشه گاناش کشی کرد. مثلا دوره فرمول 1 آموزش دادیم، کیک های سه‌بعدی آموزش دادیم. خب این مدل رو پس یه کوچولو تمرین بکنین. یه کوچولو تمرین، نترسین، سلای گاناش رو انجام میدین. مهم اینه که سطح روی کیکتون ابتدا فریز شده باشه، سرمایه لازم رو داشته باشه، بدنش رو صاف بتونین برش بزنین، یک لایه آستر بکشین، بره 10 دقیقه 15 دقیقه داخل فریزر، دوباره یک لایه گاناش کشی ضخیم‌تر به نسبت آستر انجام میدین، صاف میکنین. لایه سوم هم لکه‌گیری و مابقی جزئیات که دیدین. امیدوارم که از این قسمت هم راضی بوده باشین. حتما تمرین کنین. قسمت بعدی میخوایم روی این کیک رو با فوندانت کاور کنیم که یک توضیحات کاملی هم در مورد فوندانت خدمتتون عرض کنیم.